اسلامی را برای مردم طرح بکنید. شما محافظین، شما سربازهای واقعی و متعهد این مردم و ملت، از مردمتان حراست کنید، حفاظت کنید از آبرو، ناموس، عزتشان. در قلبشان جا پیدا کنید، قلبشان را تسخیر کنید. خود طبیب و دکتر جور بکنید، امراضی از این را، دردهای از اینا را دوا کنید. نشود که خدا نخواسته از امارت، موقف امارت اسلامی، از تفنگ امارت اسلامی، از آدرس امارت اسلامی استفاده سو شود. برای هر کسی که از آدرس امارت و تفنگ و سلاح امارت استفاده سو میکنه، ما با شما اعتماد داریم که شما جلوش بگیرید، دستش بگیرید، دست هر ظالم بگیرید، ولو که به هر رده ای که باشه و به هر جامعه که باشه. نعره تکبیر! الله اکبر! نعره تکبیر! الله اکبر! نعره تکبیر! خصوص سربازهای ما که مربوطی قماندانی امنیه و بالاخره مربوطی محترمی مقام وزارت داخل است و بیشتری اوقات شما با مردم شما سر و کار دارید. با او خاطر از اخلاق اسلامی، از اخلاق قرآنی، از اخلاق محمدی صلی الله علیه و سلم، از اخلاق اسلاف و نیاکانمان استفاده بکنیم. مردم در گذشته زیر بیرق اسلام می آمد، از کشورهای کفری سفر میکردن، گویا اینجا جای امن و آسایش بود، امنیت بود، احساس امنیت میکردن. نشود خدا نخواسته که از زیر بیرق سفید امارت اسلامی مردم های استفاده جو که از مردم تهدید بکنه، توبیخ بکنه، سرزنش بکنه، از موقف امارت استفاده بکنه و مردم از ما فاصله بگیره. خدا نخواسته مردم از زیر بیرق سفید امارت بیرون بره و نه، این قطعا به هیچ کس شما سربازها اجازه ندید، ولو که گفتم در هر رده ای که است، به هر نامی که است.